من از طرف کانون اندیشه خدمت حضار محترم و برنامه رو شروع کنیم. اول یه چند تا نکته است که خدمت دوستان عرض کنم. سعی بکنیم موبایلاتون رو خاموش بکنیم که مصرف سخنرانی زنگ نخوره. در واقع یک خصوصیت خلاصه ای از سخنرانی رو الان خدمتتون هست. پشت این مجموعه شماره هست که چیزی سوالاتون رو اصلا با یادداشت بکنید. در زمان پرسش و پاسخ با نشون دادن شماره نوبت گرفته میشه و در واقع به شما نوبت داده میشه. شما میتونید سوالاتون رو مطرح کنید. با قانون اندیشه هدف اصلیش اینه که در واقع توسعه اندیشه ایرانی رو دنبال هست و هر حال خیلی مشکلات رو در واقع دوستان مطرح میکنن به لحاظ فرهنگی. اینجا قراره که اینها رو ما در واقع طرح موضوع کنیم و با طرح موضوع بحثای اندیشه ای در واقع بتونیم در اون زمینه توسعه داشته باشیم. صندوق پیشنهادی هست که روی این برگه‌های در واقع کوچیکی که روی در واقع مجموعه خودتون هست این رو میتونید بعدا جدا بکنید و پیشنهاداتون رو صندوق بندازید. من اجازه بدید که برای قبل از اینکه آقای دکتر آقای استاد قاسم نژادشون ایشون فرمودن لفظ دکتر رو فعلا زود استفاده نکنن، در حال اگر که با عادت استفاده کردن مصفایی میکنم، ولی در حال ایشون آقای استاد قاسم نژاد رو من سالهاست میشناسم و افتخار آشنایی باشون دارم. یه مختصری از بیوگرافی ایشون رو اجازه بدید من براتون بگم که بعد از شون خواهش کنیم که اشتباه باشید. من یادم میاد چند سال پیش بود، شاید سال 2010 یا 9 بود، ایشون خب ما همیشه یه گفتگوهایی با هم داشتیم. یه نکته رو، نکات زیادی ازشون من یاد گرفتم. نکته ای که از اون موقع به یادم هست اینه که اسمی میکنم ما به بالا تر موضوع شما که بله ایشون میفرمودن که به جای این که مردم دنیا رو تشویق بکنیم برن به آفریقا یا در واقع گرسنه‌های آفریقا کمک کنن، بهتره که مردم دنیا بیان به مردم امریکا کمک کنن تا فرهنگ مردم امریکا بهتر بشه و دنیا در واقع شاید از این بابت امن‌تر بشه، که حالا شاید بعد از سالها نمونه این قضیه رو حالا قابل درکه که حالا من این خاطره رو ازشون دارم. خب استاد قاسم نژاد تحصیلات خودشون رو در مقطع لیسانس و فوق لیسانس در دانشگاه صنعتی شریف به اتمام رسوندن در رشته‌های الکترونیک و سخت افزار. ایشون هم اکنون در واقع کاندیدای دکترای پی اچ دی در دانشگاه استانفورد بریتانیا هستن، تحت عنوان موضوعشون هم در واقع ارتباطات هست. سابقه تدریس ایشون به این ترتیبه که 5 سال در درس تئوری سوئیچینگ رو در دانشگاه برق دانشگاه صنعتی شریف تدریس کردند و از سال 2000 هم در دانشگاه کاپیتانو مشغول تدریس بودند. در 16 سال گذشته هم در دانشگاه مدیریت دانشگاه کاپیتانو دروس آمار و احتمالات، روش تحقیق، مدیریت عملیات و درست دیگر رو تدریس کردن. و نکته جالبی که برای خود من بود این بود که ایشون کماکان دروس سیستم های اطلاعاتی و کامپیوتر رو هم در این دانشکده ها در واقع تدریس میکنن. نمونه این درس ها میشه گفت در دپارتمان کامپیوتر و بازرگانی در کالج لاندرا شبکه کامپیوتری و زبان های برنامه‌نویسی بانک اطلاعاتی و در دانشگاه مدیریت در کالج داگلاس سیستم های اطلاعاتی و زبان های کامپیوتری برنامه‌نویسی و برنامه‌نویسی و در بی سی آی تی هم شبکه های کامپیوتری تدریس کردن. بعد از شروع دکترا هم ایشون در 9 ترم روش تحقیق در ارتباطات و
و سپس دروس مربوط به ارتباط سازمانی، رسانه‌های خبری، اجتماعی و دموکراسی و درس خبر به عنوان گفتگوی سیاسی رو در دانشگاه سایمون فریزر تدریس کرد. سوابق پژوهشی ایشون هم از سال 2006 از من در مرکز تحقیقات بین رشته‌ای دانشگاه سایمون فریزر در مرکز مدل سازی سیستم‌های اجتماعی پیچیده به مدل سازی سیستم‌های بهداشت و درمان و همچنین سیستم قضایی بی‌سی پرداختن و باز در واقع از حیطه‌های دیگه که ایشون تحقیق کردن میشه گفت در واقع جرم‌شناسی است که در دانشگاه سان فرانسیسکو مرکز تحقیقات مطالعات شهری در اون زمینه پژوهشی داشتن و در زمینه سیستم های جرم و پلیس و دادگاه ها و سیستم های زندان ها در بیستی هم از جمله فرازهایی از موضوعات پژوهشیشون بوده. در بعضی موارد که حالا اشاره شد، به هر حال مجددا من تشکر میکنم از حضار محترم که لطف کردن و تشریف آوردن و اینجا و از جناب استاد فاطمه‌نژاد که در خدمتشون هستیم در کانون اندیشه. من از ایشون خواهش میکنم که سخنرانی خودشون رو آغاز بکنم. خدمت تمام دوستانی که توی این برف و سرما مهمترین دارایی هممون که وقت هست رو گذاشتن و اومدن به صحبت من گوش کنن تشکر میکنم. خیلی ها رو دوستان من هستم که امیدوارم مطالبی که میگم براشون تازگی داشته باشه. اونایی هم که تا حالا با هم دوست نبودیم دوست میشیم بعد از این. یه صحبتی راجع به سوال کردن پرسیدن. دو نوع سوال ممکنه برای شما پیش بیاد. یکی این هستش که وقتی من دارم صحبت میکنم منظور منو نتونم خوب بیان بکنم، یه چیزی رو من گفت یا ترجمه یه لغتی رو به انگلیسی مثلا میگم یا یه چیزی رو منطق صحبتم براتون مشخص نیست و حرف منو درست متوجه نشه، اونو همون لحظه بپرسین. اونو دوست ندارم بذارین آخر صحبت بگین توی پاورپوینت شماره دو من نفهمیدم تعریف چیز چی بود، دیگه بقیه‌اش هم همینطور کانسیکوئنشال متوجه نخواهید شد منظور منو، اونا رو بپرسین. ولی اگر یه چیزی من میگم که شما با نظر من مخالف هستین، دو علت میتونه داشته باشه. یکی اینکه لاجیک آرگومنت من ضعفی داره، باز اونم میخوام همون لحظه بهم بگین. ولی اگر که شما کلا مخالف هستین با دیدگاه به صورت فوندامنتال، اونو بذاریم توی پرسش و پاسخ. و معمولا هم اگر که این برگرده به مبانی عقیدتی و یا فلسفه بایدها و نبایدهای زندگی، اونو باید یه روز مثلا بشینیم دو نفری از ساعت 8 صبح تا 8 شب من هستم میشینیم قشنگ با هم دیگه اونجور چیزایی که عمیق‌تر بخوایم صحبت کنیم و صحبت میکنیم. ولی وسط صحبت من اگر بخواین اینتراب بکنین اشکالی نداره. راجبه ریسرچ هم این داستان رو ازتون شاید جالب باشه که بدونین که من تا سال 2000 که اومدیم کانادا مهندس بودم و در واقع چندان در رشته های علوم اجتماعی اینا تحصیلات یا مطالعات زیادی نداشتم. بعد یه کتابی رو هم موقعی که تو دانشگاه کپیلان درس میدادم خوندم از یه آقای به نام پیتر دراکر که توش نوشته بود که قرن بیستم ما خیلی علاقمند به اینفورمیشن تکنولوژی بودیم ولی فوکسمون روی تکنولوژی بود. قرن 21 هم خیلی علاقمند به اینفورمیشن تکنولوژی هستیم ولی فوکسمون روی اینفورمیشن خواهد بود. من بخوام فکر آره من واقعا از سال از موقعی که کامپیوتر 1 مگاهرتز بود تا الان من با اینفورمیشن تکنولوژی بودم. ای داد بیداد من نکنه دارم پیر میشم و حالا باید برم سراغ اینفورمیشن وگرنه ابسولیت خواهم شد. در نتیجه از اون سال یعنی میشه 16 سال پیش شروع کردم فوکسمو گذاشتم روی IIT. وقتی که اون نصفه اول عمرم روی TIT بود. کم کم که توجه کردم به اینفورمیشن بعد دیگه بس کشیده شد به مباحث اینکه ها چطوری اینفورمیشن روی در واقع تصمیم گیری انسان ها تاثیر میذاره و تصمیم گیری هر فرد چجوری جمع میشه، تصمیم گیری جمع رو به وجود میاره و منجر به یه پیپری شد که در سال 2006 من اول تو دانشگاه مگیل بعد یه تعدادی فالوآپش تو دانشگاه کمبریج و غیره و غیره، این در واقع یه اپلیکیشن اینفورمیشن تئوری رو توی آنالیز دموکراسی شروع کردم که منجر به این شد که
در واقع معرفی شدم به مرکز تحقیقات بین رشته ریاضی و اجتماع در دانشگاه SFU و بعد دیگه ماجرا همینطور ادامه پیدا کرد تا اینکه به اینجا رسید که با لیسانس الکترونیک و فوق لیسانس کامپیوتر دکترام دارم در سوسیولوژی و پولیتیکال اکونومی میدیا در اصل و رسانه ها میگیرم. این در جریان باشین که این شیفت به چه صورت طورت گرفته. صحبتی که دارم میکنم بیشترش مربوط به یه پیپری میشه که اگر دوست دارین یادداشت بکنین، اصل پیپر رو اگه بخونین توش مدلینگ ریاضیش هم هست، اگر دوست داشتین لذت میبرین ازش اونا رو ببینین. من تا اونجاشو که تونستم وقت داشتم به فارسی ترجمه کردم، بعد یه رفعه از وسطای پرزنتیشن میبینین که میره به سمت انگلیسی، از اونجا بعدش دیگه منو ببخشین. حالا شاید هم وقت نشه اصلا نرسیم که به همش، همطور که توی اون اجندا گفتم از ماچ از ویکن هر چقدر که بتونیم میریم جلو. یه چیز دیگه هم بگم که میگن که وقتی اومدین کانادا شروع کنین به انگلیسی فکر کردن، بعد اشکالش اینه که وقتی زیادی به انگلیسی فکر کنین بعد اینجوری مثل من ممکنه که لغت‌ها رو بپرونین وسط صحبت انگلیسی، فارسی انگلیسی بگین، یا اینکه شبا که خسته این پای تخته وسط انگلیسی فارسی بگین، اینم ممکنه. و خب صحبتمون راجع به دموکراسی از ایده تا عمل، چیرگی‌ها و چالش‌های دموکراسی در دنیای امروز. وقتی که بعد از اینکه اینو خدمت آقایون کارناندیشه فرستادم، بعد پیش خودم فکر کردم که خب من اگه اول چیرگی‌هاشو بگم بعد چالش‌هاشو، صحبتمون با چالش‌ها تموم میشه، خیلی دیپرسینگه. پس در واقع چالش‌های دموکراسی رو همطور فیما بین صحبت میگم، چیرگی‌هاشو آخر سر و به حتی میداره میکس میکنیم که صحبت با چالش های دموکراسی تموم نشه، چون چالش ها و چیرگی هاش همه با هم هستش. شروع میکنم صحبت رو با نام خدا و صحبت هایی که خواهیم کرد. شروع میکنیم از تعریف دموکراسی و تاریخچه دموکراسی. البته من زیاد هدفم این نیستش که تاریخچه دموکراسی رو برگردونیم به زمان در واقع یونان باستان و اینها، ولی معنی لغت دموکراسی، دمو یعنی مردم و کراسی یعنی حکومتشون، و در واقع حکومتی هستش که در واقع یه اسمی هست که تو یونان گذاشتن برای وقتی که مردم حکومت میکنن، as it's opposed to وقتی که برخلاف این که وقتی که اشراف حکومت میکنن یا پادشاهان حکومت میکنن، اگر مردم حکومت و قدرت دستشون باشه بهشون میگفتن دموکراسی. ولی من بیشتر کوتیشن هایی که برای تعریف دموکراسی خواهم آورد مربوط به تعریف های معاصره، این که در عهد قدیم چجوری تعریف شد و اینها رو من سکیپ میکنم. یه دوران کوتاهی در زمان یونان باستان در بعضی از شهرهای بسیار کوچیکی یه دموکراسی در یونان وجود داشته، بعد دیگه وجود نداشته تا اینکه در 200-300 سال اخیر با کش و قوس‌های بسیار ورژن‌هایی از این ایده دوباره شروع کرده به پیاده شدن. دموکراسی اون موقع واقعا همه مردم بودن یا یه قشر خاصی؟ در یونان باستان کشاورزها حق اظهار نظر نداشتن، فقط اون یه عده خاصی بودن که اونا سنا درست کردن و چیز کردن. حالا میخوام ببینم واقعا همه مردم در این جزء دمو حساب میشدن اون زمان یا نه؟ نه حساب نمیشه. اولا که یونان این شهرهای خیلی کوچیکی بوده، دائما با هم در حال جنگ بودن و تو هر کدوم از اون شهرهای کوچیک پیاده کردن یک حکومت مردم مشکل نبوده. ولی هم حکومت مردم هم همطور که شما اشاره کردین مردم نبوده، حکومت یک عده خاصی بوده که حق رأی داشتن. این ماجرا این که همه حق رأی نداشتن مربوط به 2500 سال پیش نیست، تا 1920 هم نصف مردم جهان که خانم‌ها بودن حق رأی نداشتن، تا 1900 مردم هم همه حق رأی نداشتن، کسایی حق رأی داشتن که مالک بودن و غیر و غیره. حالا ولی میگم باز من هدفم بیشتر این نیستش که تاریخ دموکراسی رو براتون بگم، بخاطر که اکثرین هم حدس میزنم میدونین. من اپروچم این هستش که ما بیایم تعریف‌های مختلف دموکراسی رو اول ببینیم، چه تعریف‌هایی شده در مدرن ایرا، در دوران‌های جدید، و
بعد یه تعریفی رو که جامع همه اون ابعاد اون تعریف هست رو من انتخاب کردم که تو اون پیپری هم که پابلیش شد و من ارائه کردم اون تعریف رو پروپوز کردم. اگر اون تعریف رو کسی بپسنده یه سری نتایج داره و تعریف‌های دیگر هم بهتون نشون میدم که اگه تعریف‌های دیگه دموکراسی رو بپسندین بعد یه سری نتایج دیگه ازش به بار میاد. اون تعریفی منم پیشنهاد میکنم اگه بپسندین باز یه سری نتایج خاصی به بار میاد که اون رو بعد صحبت میکنیم. تعریف دموکراسی خودش یکی از این مباحثی است که مورد اتفاق همه تعریف کننده هاش نیست. خب پس گفتیم که چند هزار سال قدمت داره این ایده حکومت مردم، ولی تا مثلا 300 سال پیش اکثر متفکرین نسبت به این ایده دیدگاه خوشی نداشتن، اکثرا منتقدان این ایده بودن که این بحث رو مورد بررسی قرار دادن که اگه حکومت دست مردم بیفته چه مکافات ها و چه مشکلات به وجود خواهد اومد، تا اینکه یه تعدادی بعد از رنسانس و بعد از من خودم معتقدم که حتی این شتاب گرفته بعد از اندستریال انقلاب صنعتی در واقع نظرات نسبت به این مثبت شده. حتی انقلاب مردم آمریکا بر علیه مادرلندشون که انگلستان باشه زودتر از انقلاب کبیر فرانسه صورت میگیره. یعنی خود فرانسویا که بنیانگذار این ایده دموکراسی در دوران جدید بودن نمیتونن این رو پیاده بکنن، ایده هاشون رو در واقع انقلابیون آمریکا اینا رو آداپت میکنن، مثل جفرسون و جورج واشنگتن و بنجامین فرانکلین که در واقع امور وزیر امور خارجه بوده در زمان جورج واشنگتن و اینا و اروپا میرفت و میاد، اینا این ایده ها رو میگیرن و در کانستیتوشنشون پیاده میکنن در واقع 30-40 سال قبل از اینکه فرانسوی ها بتونن این ایده رو و انقلاب کبیر فرانسه رو به انجام بدن که اونم تازه به نتیجه نمیرسه. برترتیب ایده دموکراسی یه چیزی نیستش که در تاریخ محبوب عموم واقع شده باشه، همین الانش هم زیاد محبوب خیلی ها نیست و کم کم که تعاریف مختلف رو ببینیم میبینیم که و خیلی هم که طرفدارشن طرفدار خیلی انواع محدودی از این دموکراسی هستن. اولین سوال همطور که دوستمون مطرح کردن این هستش که چه کسانی شایسته این در واقع دخالت در امور حکومت هستن، یعنی اون مردم که میگیم باید حکومت بکنن، دمویی که کراسی در اختیارشون خواهد بود کیا هستن؟ و این خودش یه بحثی بوده که سالها مورد اختلاف بوده. حالا یه دی در مورد اینکه این دموکراسی خوبیش چیه استدلالشون بر این مبنای در واقع بر مبنای اصولی بودن و مورالیتی این نحوه حکومت، یعنی معتقدن که از نظر اصولی باید انسان‌ها در واقع محق بر تعیین سرنوشت خودشون هستن، در نتیجه این افراد باید در انسان‌ها باید در جامعه دموکراتیک زندگی کنن. این یک طرز تفکر راجع به دموکراسی است که شما یا بهش معتقد میشین یا معتقد نمیشین، این یک روش بحث اعتقادیه. در اوائل قرن بیستم یه آقایی بوده به نام والتر لیپمن که از روشنفکرها و دانشمندها و متخصصین میدیا بوده و ایشون معتقد بوده که ما این مردمی که نه مطالعه میکنن نه سیاست رو میدونن نه اقتصاد و نه غیره رو، خب ما چجوری میخوایم به این مردم تکیه بکنیم و حکومت دموکراتیک تشکیل بدیم؟ این افراد تصمیم گیری هایی که خواهند کرد زیاد مفید نخواهد بود. یه آقای دیگه هم که حتما خیلیاتون میشناسین بوده به نام آقای دوی که فیلسوف بسیار معروفی هستش، رو در زمینه نظراتش در زمینه آموزش و جامعه و اینا خیلی مطرحه. دوی هم اتفاقا با آقای لیپمن موافق بوده که مردم عوامی که در 1920 اگه فرض کنین اینا سواد هم ندارن اطلاعات درستی هم ندارن، ما از اینا بخوایم که اظهار نظر بکنن، اینا اظهار نظراتشون به راحتی توسط میدیا قابل مانیپولیشنه. این دو نفر در این ماجرا اتفاق نظر داشتن
ولی اگر وقت کردین یه جزوه در واقع یه مقاله 5 صفحه‌ای آقای دویی موقع فوتش 15-16 سال بعد 1930 ایشون فوت کرده نوشته راجع به اینکه طرز فکر من با لیپمن چه فرقی داشته. هر دوی این فرد لیپمن و دویی معتقد بودن که دموکراسی چیز خوبیه. کاشکی و لیپمن معتقد بوده کار خیلی خوب میشد اگه ما میتونستیم حکومت بدیم دست مردم. ولی فرقشون داره بوده. لیپمن میگفته آقا من امید ندارم به این مردم و ما باید حکومت بدیم دست یک کسایی که مردم رو درست هدایت کنن. دویی جزو این گروه اصول گراها که وقتی من این لغت‌ها رو دارم از انگلیسی ترجمه میکنم و هیچ ربطی به ایران نداره اینو بدونی okay. اگر خواستیم برم انگلیسیشو بگم okay. در واقع پرینسیپلی که در واقع دویی دنبال میکرده این هستش که این کار درسته. بعد توی اون مقاله بخونی خیلی با احساس توضیح میده که میگه من مثلا اینقدر سال 80 سال عمر کردم تا حالا و همه به من در طول عمرم گفتن بابا این ایده این که تو دنبال دموکراسی هستی این چه ایده یوتوپیانه، یعنی غیر واقع گرایانه ایه تو داری و این حرفا. و من نمیخوام سعی کردم که بهشون ثابت کنن که نه واقع گرایانه نیست، ولی حتی اگر واقع گرایانه هم نباشه من به عنوان یک دموکرات اگر که خودم رو دموکرات مینامم، باز این دموکرات هم منظور هیلاری کلینتون نیست، یعنی کسی که به دموکراسی معتقده، من به عنوان یک دموکرات اگر که بیام و این باور نداشته باشم که ما حکومت رو دست مردم بدیم خیانت کردم به این در واقع ایدئولوژی خودم. پس من به عنوان یک کسی که به این مسئله ایمان دارم که باید اینطور بشه وگرنه زندگی به درد نمیخوره میگم که سعی خودم رو خواهم کرد و تلاش خودم خواهم کرد که این دموکراسی پیاده بشه. لیپمن پراگماتیست بوده، میگفت آقا نه بابا اینا که اینجوری اصلا نمیشه و ما باید بریم به صاحبان قدرت و این حرفو کمک کنیم اینا تصمیمات درست بگیرن. و شما که الان اینجا نشستین ممکنه نصفیتون طرفدار لیپمن باشین، نصفیتون طرفدار دویی. اگر طرفدار لیپمن باشین و طرفدار در واقع با دموکراسی مخالف باشین در جامعه امروز روتون نمیشه بگین، اینو مجبور میشین در لفافه چیزای دیگه بگین، چون ما همه میگن نه این طرف که اصلا دموکرات نیست. مثلا مجبوریم بگین که آره کاش که رضا شاه بیاد مثلا فلان. این در واقع بیان این در واقع آقای کتاب لیپمن رو که بخونین ازش لذت ببرین. اونایی شما که به این معتقد هستین، اونایی که طرفدار این هستین که نه سعی خودمون رو بکنیم که دموکراسی پیاده شه، شما در واقع از نظر ایدئولوژیکی به دوی نزدیک هستین و هیچ کدوم از اینا موضوع صحبت من نیست. فقط میخوام بدونید که این صحبت ها هست. موضوع صحبت ما در واقع فوکوس من روی این که شما ایدئولوژیکلی به کدوم معتقد باشین و نباشین نیست، چون من نمیتونم شما رو کانوینس کنم مگه اینکه یه روز از ساعت 8 صبح بیایم پیش من. حالا توی این تعریف های مختلف بعضی ها مثل آقای هلد مثلا گفتن که مردم مؤثر در دموکراسی باید از نژاد یا جنسیت یا طبقه خاص یا سطح معینی از ثروت باشند، که این قانونم برقرار بوده تا همین اوایل قرن 20 تو خیلی از جاها، مثلا میشه 100 سال پیش تقریبا، کسی اگر مالک نبوده حق رأی نداشته، کسی اگر مرد نبوده حق رأی نداشته، این محدودیت ها وجود داشته. تا همین مثلا 30 سال پیش رژیم آفریقای جنوبی یه دموکراسی بوده، قشنگ سفیدا بین خودشون رأی میگرفتن، نخست وزیر انتخاب میکردن. دموکراسی یه متد تصمیم گیریه. من حالا میخوام شما رو ذهنتون رو به این سمت ببرم که یه عده‌ای میتونن دور هم جمع بشن بگن آقا ما از این بعد تصمیماتی که میگیریم رأی میگیریم و رأی اکثریت غلبه میکنه، اولش مشورت میگیره. یه سری میتونن یه عده دزد میتونن دور هم جمع شن یک متد دموکراسی ایدئال رو پیاده بکنن. و این افراد چرا ممکنه این کارو بکنن؟ نه به خاطر مورالیتیشون، به خاطر اینکه نوع دیگه تفکر در مورد دموکراسی این هستش که من کاری به دوی و این حرفا ندارم. من میگم که اگر من سیستم تصمیم گیری در مورد منافع جمعیمون اینجوری باشه که حرف همه رو بشنویم،
همه نظراتشون رو بگن، بعد همه رأی مساوی داشته باشن، همه اینا رو با همدیگه جمع‌بندی بکنیم، هر نظری که بیشترین پاپیولاریتی رو محبوبیت رو بین این جمع به دست آورد اون رو اجرا کنیم. ما معتقدیم که این منجر به این میشه که این تیم دوزی ما سود بیشتری بکنه. این یه نوع طرز تفکر دیگه است. یه دم مثلا بسیار جمع خوبان میتونن جمع بشن و دموکراسی رو پیاده بکنن، یه ده اعضای یه شرکت میتونن دموکراسی رو، بعضی از شرکت ها هستن که مثلا 10 نفر اعضای شرکت هستن، 2 نفرشون حق وتو دارن، تو اون اساسنامه نوشتن آقا اینجوریه، این میشه نان دموکراسی. یه بعضی شرکت ها هستن که نوشتن آقا این مثلا با 70% آرا مصوبات مجمع تصویب میشه، بعضی نوشتن با 50% آرا. اینا میره بیشتر به سمت دموکراتیک دیسیژن میکینگ. یه عده صاحبان شرکت میتونن تصمیم بگیرن که آقا ما تو شرکتمون اینو به صورت دموکراتیک پیاده بکنیم یا به صورت اتوکراتیک پیادهش بکنیم. یه دونه سول پرایورتیشیپ که یه نفر صاحب بیزنس هست یا 2 نفر، این به صورت دیکتاتورشیپ بداره میشه، هر چی این طرف بگه باید بقیه اجراش بکنن. پس در واقع یه اسپکترومی از نحوه های برخورد مختلف با مفهوم دموکراسی وجود داره. خب بعضی از تعریف ها یه سری صفات خاصی رو برای حکومت دموکراتیک قائل شدن. مثلا گفتن حکومتی دموکراتیک باشه که همه مردم باید شخصا درگیر به حکومت باشن. که با این موافقن؟ که دموکراسی همه مردم باید درگیر تصمیم گیری های حکومت باشن. نترسید من هیچ جا عکستون هم نمیگیرم. هیچ کی موافق نیست. به به. خب پس for the record in a sample of Iranian people 5 out of 50 just for the historical record. Okay. آفرین. سوال اینجاست، بعضی ها معتقدن که یه حکومت در صورتی دموکراسی نامیده میشه که همه مردم، همه اون دمو هر حقی که هست، همه شون باید در تصمیم گیری های این حکومت، هم ترجمه گاورننسه، منظور حکومت شاهنشاهی و حکومت جمهوری و اینا نیست، منظور این که توی شرکت هم فرضاً حکومت یعنی تصمیم گیری در مورد what should be done. درست؟ این حکومت رو میگن همه کسایی که اونجا هستن باید توش دخالت داشته باشن تا بگیم دموکراسی. کیا با این موافقن؟ نه نپرسیدیم که میشه یا میشه، میشه نمیشه، مساوی دیگه، مساوی. نه حالا چگونگیش این که اینجا نه، سوال اینجاست، این که ما میتونیم یک کاری رو بکنیم فهم میکنه با این که ما باید یک کاری رو بکنیم. من باید میرفتم به مادرم میرسیدم وقتی که ایشون مسن شده بود، حالا اینکه نرفتم نمیتونم بگم من نباید میرفتم، من باید میرفتم نرفتم. سوال الان اینجاست که در یک حکومت دموکراسی همه مردم باید دخالت داشته باشن، نداشته باشن دیگه این دموکراسی، دموکراسی کامل نیست. اکثریت نه همه مردم، همه مردم این از نظر نظر و تئوری خوبه ولی عملی نیست. خب عملیشو بعدا صحبت میکنیم که نیست. نمایندگان دقیقاً بله درست. اوکی پس شما دوست دارین، انقدر رزیستنس دارین که حتی حاضر نیستین الان باید بگین که نکنه بعدا مجبور شیم بگیم میخوایم اجراش کنیم. اوکی فاین، بات ایتس نکته مهمیه که شما به این مسئله توجه داشته باشید که حاضر نیستید اینو بگید. بله وقتی میگین درگیر باشن یعنی در رنگی میفهم؟ نه وقتی تصمیم میخواد گرفته بشه. شما اگر که حالا بعدا توی تقسیم بندی های انواع دموکراسی صحبت میکنیم، یه نوع دموکراسی، یک نوع از دموکراسی این هستش که شما یه نفر انتخاب میکنیم به وکالت از شما میری همه کارو میکنی، شما میری خونتون. این یه نوع از دموکراسیه، بهش میگن مثلا پارلمنتاری دموکراسی یا رپرزنتیتیو دموکراسی. در این روش شما هر 5 سال یه بار میان سراغتون میگن آقا از ما راضی هستی یا نه. نه دیگه، اگر شما در واقع حقوق خودتون رو
اهدا بکنین به وکیلتون و برداشتتون از دموکراسی این باشه، بعد میریم میشه خونتون دیگه شخصا درگیر نیستین. من با این کلمه بایدش بشه، اگر به جای این باید این حق رو برای مردم بذاریم که یکی ممکنه نخواد، اگه نخواد رای بده، اگه من لغت باید رو بردارم دیگه هدف این جمله رو حذف کردم. من این حق رو داشته باشه که همه به شکل مساوی این حق رو درست اون رو صحبت میکنیم. مطمئن باشین که اون طرز برداشتم توی پاورپوینت های بعدی هست. اجالتا در مورد این من میخوام قشنگ فکر کنیم که شما واقعا معتقد نیستین اونایی که دستشون بالا نبردن که همه افراد باید شرکت داشته باشن. بله آقای دکتر، شما فرمودین مثال زدین که افراد یه شرکت به عنوان مثال یه ادعای شرکای میشه. این انسان هایی که اونجا به عنوان شرکا هستن اینا تقریبا از نظر دانش و فکری در یه سطح دلیست همسر هستن، اما اینو شما نمیتونید برای یه جامعه هم همین رو نمیشه، حتی برای یه شرکت هم نمیشه گفت. حرف شما درست. ببینیم برای شرکت 10 تا شریک باشن میشه، اگر که یه شرکت سهامی عام باشه مثل شرکت بانک آف امریکا هیچ چیزی که مردم تو خونه هاش هستن 4 تا سی او حقوقای خودشون میکنن نفری 40 میلیون دلار، اون میشه در واقع دیگه این افرادی که تو خونه هاشون نشستن یه سهام بانک آف امریکا خریدن به صورت دموکراتیکلی در تصمیمات بانک آف امریکا شرکت ندارن. بله من با اون موافقم. آقای به نظر من سابقه 50 سال گذشته دموکراسی نشون داده که 4 سال یه بار رأی دادن دموکراسی رو داره از مسیر خودش خارج می‌کنه، مدیا و سرمایه‌داری رو داره مصادره می‌کنه از دموکراسی. به نظر من مردم با حضورشون در آنجیوها باید به طور مرتب نمایندگانشون رو و دولت‌هاشون رو کنترل کنن و نذارن مسیر دموکراسی تغییر کنه. بسیار توجه کنین که اینجا مثلا ایشون درست گفتن و شخص دیگری غلط گفت، شما فقط برداشتتون از دموکراسی رو من میخوام اینجا ماساژ داده بشه که متوجه بشین که همه برداشتشون از دموکراسی این هم نیست. یکی مثل ایشون میگه از نظر من، حالا چه بشه چه نشه، من میگم اگه میخواد دموکراسی باشه همه باید دخالت داشته باشن. یکی دیگه هم ممکن اصلا بگه آقا من نمیخوام همه دخالت داشته باشن، بعدم میاد که همه دخالت داشته باشن. اکثر شما اینطوری که من فهمیدم چون خیلی بقول حالا میگن پست پروسسینگتون قویه، از الان بله رو نمیگین که یه وقت بعدن گرفتار نشین. بله اینجا من کاملا موافقم اگر عملی بود، چون عملی نیست مخالفت میکنم. دقیقاً همین. بله بسیار عالی، همین که من میگم، یعنی شما با اصل ماجرا موافقین، معتقدین که عملی نیست. آخه یه مسئله بله. دیگه هم هستش، ما در تمام تصمیم گیری های حکومت اون اطلاعات لازم رو نداریم که بخوایم نظر بدیم. ما مثلا حقوق سیاسی نخوندیم، ما به اصطلاح در تمام مسائل نمیتونیم همه زوایا رو ببینیم و بعد یعنی اون تصمیم گیری که ما ارائه بدیم زیاد قابل به اصطلاح در اساس صحیح نخواهد بود، ولی اون نمایندگانی که تعیین میکنیم که به اصطلاح از این لحاظ تحصیل کرده باشن و بتونن تشخیص بدن، اینجوری این به اصطلاح دموکراسی خیلی بیشتر نزدیکه تا بله. پس بنابراین از ما یه طیفی داریم از شما که در واقع معتقد هستین که اصلا این ایده امکان پذیر نیست و درست هم نیستش که افرادی که اطلاع ندارن دخالت کنن در حکومت، تا ایشون که معتقدن که باید دخالت بکنن. هیچ ما اینجا هم نمیخوایم بگیم کی درسته کی غلطه. بفرمایید. صحبت اینه که از بعد بی که اصلا حکومت به دنیا اومد، از بعد تاریخ همیشه میگن که 3-4% تا 5% مردم روشن فکرن، بقیه رو به معروف در روی پایین‌تر. همیشه این 3-4-5% حکومت کردن، حالا یه موقعی با اونها امپراتور، با اونها پادشاه، حالا به عنوان دموکراسی. یعنی همیشه 4-5% هم که تصمیم گیرن، بقیه به قول معروف دنبال اینا میرن. ولی اصلا این مسئله که همه باید در شخصا نمیشد، هیچ جایی تا حالا نشده، هیچ موقع هم نمیشد که اون 5-4% بالای جامعه هم که همیشه حکومت از دست دارن. اون تا حالا یه موقع به عنوان امپراتور بوده، نمیدونم چیزای فرهنگی بوده، تاریخی بوده، حالا به عنوان دموکراسی اینا مطرح میکنه. ولی واقعیت دیگه هم 3-4% همیشه برای تمام جامعه ها حکومت هم، بنابراین این کار اصلا
نه که میشه، هیچ موقعی نمیشه، نه که قبلن بوده حالا میشه بعدم هیچ موقعی برای اون 3-4% همیشه یه رقیه چیزی پیدا میکنن، یه مستمسکی پیدا میکنن، بقیه رو در حقیقت اداره میکنن، حالا چه درست چه غلط کاری نداره. ولی مردم قاعدتا تو هیچ موقعی نبوده، هیچ موقع به نظر من نمیتونه همیشه. بله، ولی حرف شما کاملا درسته. الان موضوع صحبت ما این که واقعیت در طول تاریخ بشر چه چیزای در تاریخ بشر خیلی بده. بردهداری تا همین 100 سال پیش، حق ندارن سوار اتوبوس بشن تا 40 سال پیش. اصلا بحث تاریخ رو نکنیم، بخوایم ما به تاریخ بشر اتکا بکنیم که چه وضع دراماتیکی بوده، هیچ دیگه باید تعطیل کنیم و بشینیم زار زار گریه کنیم. الان صحبت این هست که آیا شما این ایده رو میپسندین یا متعهد همونطور که بوده هپی هستین. سوال ما اینه، این که این وضع چه جوری بوده مورد صحبت ما نیست. ای خانم منظرم میخوام پشت شما هستم بعد شما آی دکتر. یس، من فکر میکنم باید باشه، یعنی همه باید شرکت بکنن، اونطور روش هاشو باید پیدا کرد. یعنی فرض کنید حتما اجباری نیست که من به عنوان یه شخص برم رای بدم. من میتونم فرض کنید سکول بورد برنبی باشم، خب بخوایم تصمیم بگیریم که آیا یه کتابی تدریس بشه در اون مدرسه یا نباید بشه. خب ما شرکت میکنیم، هممون بحث میکنیم، صحبت میکنیم، یه نفر میره از طرف ما، در واقع رای اکثریت اون جمع همه در واقع رای دادن اونجا. این نیستش که شخصا بیان مثلا یه باری پر بکنم ببرم اونجا، اما این شکل شورایی کار که انجام میشه که هست الان، مثلا همین سکول بورد برنابی داره که تصمیم بر خلاف ونکوور که از بالا میچه مثلا هست، پس میشه به این صورت، اما نگه به طور فیزیکلی به اصطلاح بیاین یه نفر بیاد رای بده، اما همین که در شرکت میکنه در بحث و اکثریت رای رو میدن یه نفر بره از طرفشون بکنه به نظر من نمیکنه. بله، اصلا ایشون هم الان در واقع یه دونه روش اجرایی در جهت موفق تر شدن این هدف ارائه کردم. بفهم بعد شما دوتا هم هستین آقای دکتر بفهم. از کنم پردان و فرمایش تایید دوستان که بزرگان نشستم، مخواستم این ارز کنم. ببینید این صحبتی که ایشون فرمودن به عبارت که ما اصطلاحاً میگیم مریتات یا شایسته سالاری، که یه درصدی از افراد جامعه که شایستگی حکومت یا همون کراسی رو به خودشون رو دارن، اینها آیا تا چه حد به اون دموکراسی که رأی همه مردم یا اکثریت مردم هست چقدر پایبندن؟ آیا کسانی که شایستگی حکومت کردن رو دارن آیا همونهایی هستن که تابع اکثریت مردم هستن یا دیکتاتور؟ اگه تابع اکثریت مردم باشن، خب این میکاکوسی و دموکراسی بهترین حالتش، ولی اگه دو چیز مختلف باشن، یعنی رأی مردم رو به طور کلی نادیده بگیرن و یه عده شایسته به عبارتی که فکر میکنن از همه بالاترن از نظر فهم و شعور سیاسی و اجتماعی و غیره، اینها حکومت میکنن بر مردم و مردم رو نادیده میگیرن، خب این خیلی فاصله داره با دموکراسی. ولی اگه واقعا مردم رو به حساب بیارن ایدئال. پس ایدئال آقای دکتر این هستش که کسانی که شایستگان لیاقت هستن قدرت رو به دست داشته باشن، ولی توجه به حقوق مردم بکنن، و البته مریتوکراسی غیر از دموکراسیه. و خب من گفتم هم نباید به دموکراسی معتقد باشم. بفهم بله، ولی من میخوام که هدفم این بود که شما درگیر بشین این جملاتی که من اینجا نوشتم. فکر نکنین که جملاتی که خب بله خیلی جالبه همه باید چرخصان درگیر باشن، اینا خواستم بحث انگیز بودنش توجهتون رو جلب کنم. بفهم من بخونم مخلصت صحبت کنم. بله بله اوکی. نظر من هم اینه که اگر دموکراسی رای اکثریت مردمه، دموکراسی در کشورهایی که مردم داره بلوغ فکری و رشد اندیشه در محیطی در بستر آزادی رشد نکرده باشن، اون رأی اکثریت پسیج ارزش نداره و دموکراسی اون صورت من قبول ندارم. بسیار عالی.
فقط بگم جمله میشه اینجوری اصلاح کردید، در مدینه فاضله همه مردم باید شخصا درگیر حکومت بشه. حالا بذاریم من صحبت کنم، ولی حالا فقط یه جسته گریخته بگم که مثلا اینجور تفکر که در جامعه هایی که به اون مرحله رسیده باشن، من حالا از شما میپرسم جواب هم ندیم، آیا مردم آمریکا به اون مرحله رسیدن یا نرسیدن، و آیا چجوری ما تصمیم میگیریم که آیا مردم آمریکا به اون مرحله رسیدن که بهشون حق رای بدیم، یا مردم فرانسه به اون حد رسیدن، یا مردم سوئیس به اون حد رسیدن؟ خیلی ها اونایی که راجع به مردم آمریکا مطالعه داشته باشن ممکنه که این سوال براشون سخت باشه. حالا نوع دیگه که اوردی شما مطرح کردین خوبیش همینه، وقتی خود مردم فکر بکنن، اینو الان شما خودتون صحبت کردین، طرز تفکر دیگه این هستش که انتخاب شدگان توسط مردم حکومت رو بر طبق خواست مردم انجام بدن، و نوع دیگه اش هم این هستش که حالا انتخاب شدگان مریتوکراسی میشه اون کسایی که صاحبان لیاقت هستن برای مردم اون کاری که لازم هستن انجام بدن. مثلا شما میگین آقا این گروه صلاحیت اینو دارن. بعضی ها معتقدن که کافی است که حاکمان به نفع مردم حکومت بکنن، یعنی هر کی حاکمه از تا وقتی که ایشون کارهایی که میکنه برای مردم خوبه، ما به این میگیم دموکراسی. دموکراسی یعنی این که یه عده‌ای و قدرت دستشون باشه که یه کارایی بکنن که به نفع مردم باشه. اون کسایی که مثلا benevolent dictatorship دوست دارن، یعنی دیکتاتور مهربان خیرخواه داشته باشن، اونا میگن آره ما از لانگ از اون کسی که حکومت میکنه خوب باشه و به فکر مردم باشه خوبه، ما اونو حکومت مردمی میدونیم. جواب هایی که مردم میدن به این سوال ها مربوط به ارزش هاشونه، یعنی متقاعد کردن. فرض کن شما که من به شما بگم آقا به جای اینکه مریتوکرات باش بیا دموکرات باش، این مشکله. از این به بعد، از اینجای صحبت به بعد، ما صحبتمون بر این فرض هستش که شما طرفدار دیکتاتوری نیستین، یا طرفدار از اون یعنی ایدئولوژیکلی ها، یا طرفدار مریتوکراسی نیستین. مثلا شما معتقد نیستین که حتما مثلا در زمان حکومت کلیسا مریتوکراسی بوده، آقا این افرادی که چرچمن هستن اینا میدونن تو بایبل چی نوشته شده، اینا هستن که مریتو اینو دارن که حکومت بکنن. ما فرض میکنیم که شما هدفتون این نیست. دو صحبتی که من خواهم کرد هدفم این نیستش که به شما ثابت کنم کدومی که از اینا خوبه، بلکه هدفم این هستش که ببینیم که تأثیر دموکراسی در اینکه یه جامعه‌ای که حکومت دموکراتیک رو بپذیره، یعنی هدفش این باشه که تا حد ممکن، حالا راجع به ایدئال بودنش هم به اندازه کافی صحبت شد، اینکه ما بریم تا حد ممکن این ایده حکومت مردم رو پیاده کنیم، چه منفعت‌هایی و چه مزارهایی ممکنه برای جامعه داشته باشه، این مورد در واقع آنالیز در واقع تئوری و نحو اپروچ من به ماجرا هستش. هدف این هستش که بدونیم هر کدوم از این روش‌های مختلف دموکراسی رو اگر ما انتخاب بکنیم، که در واقع میشه یک تجربه دموکراسی. الان دموکراسی آمریکا یه نوع تجربه دموکراسیه که این افراد تصمیم گرفتن که آقا ما دیگه شاه نمیخوایم داشته باشیم. ترجمه دموکراسی در انگلستان این هستش که ما میخوایم شاه داشته باشیم و اون حالت سمبولیک خودشو داشته باشه، یه سری اقتدارات هم داشته باشه، مثل یه انکر اونجا باشه که یه وقت جامعه اعظم نباشه. مردمی که حالا حتی افرادی که معتقد شدن به این که به دلایل مختلفی که توضیح دادیم به این اتفاق برسن که ما میخوایم متد دموکراسی و قدرت رو بدیم دست مردم بریم جلو، این افراد هنوز تجربه هایی که از دموکراسی پیاده کردن با هم فرق میکنه. هیچ این تجربه های پیاده سازی دموکراسی جا این هم نبوده. و ما اگه بتونیم یه مدلی از این که در واقع چه چیزی باعث میشه که حکومت مردم نتیجه موفقیت آمیز بده و چه چیزی باعث میشه که اون نگرانی هایی که مثل این دوستمون که فهمیدن که نگران کننده است اگه ما بدیم دست مردمی که اطلاعات کافی ندارن، چه خطراتی داره و چه منفعت هایی خواهد داشت. حالا تعریف های دقیق تری که از دموکراسی شده، اینا چند تا تعریف رو من بهتون میگم. مثلا آقای رابرت، آقای دال
به مدت خیلی طولانی در واقع چیر پولیتیکال ساینس سوسایتی آمریکا بوده. ایشون میگه که یک سازمان دموکراتیک هست اگر و فقط اگر پروسه های رسیدن به سیاست حکومت با اقتدار و حاکمیت محبوب برای مردم و به شرط اینکه برابری سیاسی برقرار باشه پیاده شه. حالا چند تا کیورد اینجا داره، میگه من یه سیستمی رو میگم دموکراتیک، حالا هر جوری که هست، شاه دارن یا ندارن یا غیره، این پروسه‌ای که به تصمیم گیری هایی که حکومت میگه خب حالا اینجا تکس رو میخوایم زیاد کنیم یا کم کنیم، تصمیم گیری هایی که دولت میکنه اگر که با اقتدار و حاکمیت مورد محبوبیت مردم صورت بگیره و مردم درش برابری داشته باشن، من اسمش میذارم دموکراسی. هر کدوم از این لغت ها باز داره تعجب میکنه. اگه اینو بپذیرین، خیلی از دموکراسی که الان میگن ما دموکراسی هستیم دیگه دموکراسی نیستن، میشن یه درجه ای از دموکراسی. هر کدوم از این لغت هایی که تو این تعریف ها به کار میره حساسیت برانگیز باید باشه برای شما، حالا الان با این گفتگویی که الان داشتیم. ولی این تعریف آقای دال خوبیش اینه که در واقع توجه رو به این میبره که در نهایت دموکراسی یه متد تصمیم گیری دست جمعیه برای منافع دست جمعی. یعنی وقتی که شاه میگه آقا من میگم این کارو بکنین، داره تصمیم میگه برای منافع جمع و فکر میکنه به عنوان یه لیدر این کار منافع جمع رو تضمین میکنه. توی دموکراسی تصمیم گیری که چه کار باید انجام بشه رو خود این مردم باید درش دخالت بکنن. حالا تو هر ساعتی که الان دیدیم یه اسپکترومی ما داریم از سطح دخالت مردم، ولی نکته این تعریف آقای دال این هستش که در نهایت دموکراسی رو ما میتونیم بهش به عنوان یه متد تصمیم گیری نگاه بکنیم که تصمیمات چجوری داره گرفته میشه. علاوه بر اون، توی علاوه بر اینکه مردم تصمیم میگیرن، باید نظارت به اجرای اون تصمیمات هم وجود داشته باشه. بخاطر اینکه شما اگه یه تصمیم رو بگیرین ولی اون کسایی که باید مجریش باشن یه چیز دیگه ای رو اجرا کنن، باز دوباره توجهتون رو به این جلب میکنم که من الان به شما میگم آقا بیاین اینجا راجع به دموکراسی حرف میزنم، بعد که میگی خب بیا حالا حرف بزن، میتونم راجع به پرتغال حرف بزنم. در واقع میتونم پرامیس خودم رو نگه ندارم. مردم باید بتونن نظارت به اجرا داشته باشن و اگر این طرف که در واقع بناست که دستور این مردم رو انجام بده انجام نداد، باید بتونن رو کنترلش بکنن. حالا باز دوباره این اسپکتروم واسه تو مثال بزنم. مثلا شما یه رفراندوم میکنین، رفراندوم مردم رای میدن میگن فلان طور بشه. خیلی از جاها اون چیزی که مردم رای میدن اصلا اونطوری که مردم رای میدن انجام نمیشه. اونایی که اخبار رو دنبال میکنن همین الان میتونن چند تا مثال بزنن. نه مردم رای بدن. مثلا رفراندوم شده تو یونان، گفتن آقا شما آیا میخواین که فلان کارو کنین، مردم گفتن نه، گفتن خب حالا پس یه بار دیگه هم رفراندوم میکنیم. الان توی انگلستان رفراندوم کردن که آقا میخوایم از چیز خارج شیم، مردم گفتن میخوایم خارج شیم از اروپا. حالا یه گروهی جمع شدن میگن نه این حتما بخواست توری بله، ما باید یه بار دیگه به رای عمومی بذاریم چون درست رای داده نشد. اینو برین الان بگردید میبینین که در واقع هیچ دلیلی وجود نداره که حتی اگر دموکراسی، اون رفراندوم یه مثالی هست از یه نوع اکستریم دموکراسی که در واقع هست دایرکت دموکراسی، که در واقع همه مردم مستقیما دخالت میکنن. کشورهایی مثل سوئیس اینا تند و تند رفراندوم دارن، اینا در واقع خیلی به سمت دایرکت دموکراسی و ایمپلمنتیشن اون روش اکستریم اونوری در واقع به سمت اینکه قدرت دست مردم باشه هستن، رفراندوم میکنن. حالا حتی اگه رفراندوم بکنن، باید یکی بره دنبال کنه، بهش میگن اصطلاحاً، اصطلاح دقیقش هست بایندینگ رفراندوم اور نان بایندینگ رفراندوم. نصف مردم که میدن رای میدن نمیدونن اصلا این رفراندومی که دارن توش رای میدن آخر سر بایندینگ یا نیست. خیلی از رفراندومایی که برگزار میشه بیشتر کانسالتیشن با مردم، فقط فکر میکنن مردم که آره رفراندوم چه اینا دارن رای میدن. از این بعد وقتی خواستین رفراندوم رای بدیم، بریم بخونیم ببینیم این بایندینگه یا اینکه بایندینگ نیست. وقتی بایندینگ نباشه اجراش نمیکنن. حالا در واقع سوال اینجاست که تصمیم چه، شما معتقد به رپرزنتیتیو دموکراسی باشین که وکیل رو میفرستین میره تو مجلس، چه معتقد به دایرکت دموکراسی باشین که میگین آقا راجع به همه چی باید رفراندوم بشه،
آخر سر اینکه آیا اون کار انجام میشه یا نه باید مورد در واقع مردم بتونن مانیتور بکنن، و اینکه بعد از اینکه این کار انجام شد بتونن یه فیدبک بدن. یعنی اگه یه نفری انتخاب شد طبق یه برو معروف پلتفرمی که من این کارا رو میکنم، یا مردمش گفتن آقا شما وکیل ما هستی برو فلان کارا بکن، این نکرد، مردم باید بتونن یه پنالتی واسش قائل بشن. و این تعداد سالها تو سیستمای رپرزنتیتیو دموکراسی خیلی کشورها مثلا طول دوره افراد منتخب مثلا توی پارلمان آمریکا فکر کنم 2 ساله، تو بعضی جاها 4 ساله، تو بعضی جاها 6 ساله، هرچی طولانی‌تر باشه توی سیستم رپرزنتیتیو دموکراسی این فرد مدت طولانی‌تری هر کاری دلش خواست میتونه بکنه. در واقع حالا اگه برسیم به وقتی که فیدبک سیستمش رو نگاه میکنین، در واقع شما یه سیگنالی میدین به این سیستمی که داره حکومت رو اداره میکنه، میگین آقا من نظرم اینه، دفعه بعدی که شما دوباره میتونین سیگنال فیدبک به این سیستم بدین 4 سال بعده. یعنی 4 سال این سیستم میتونه یه راه دیگری غیر از خواست شما رو بره. و خب بعضی از سیستما هستن که شما میتونین ویدرا بکنین رأی و غیره و غیره. بفهم شما گفتین که هر وقتی مورد من فکر کنم این بحثا یه خورده رو یه ذره رقباست، ولی که قبلش ما باید ببینیم که اینه که رأی میدن چقدر آگاهی دارن، یعنی اون سیستمی که در جامعه وجود داره، اون کسیم که ران میکنن حکومت رو، چقدر این امکان رو برای همه به وجود میارن که همه آگاه بشن. و فرض کنیم مثلا تو آمریکا هر کی پولدارتره بیشتر تبلیغ میکنه، اون رأی میگیره، و ترامپ چون پولدارتره میتونه، یا خانم کلینتون میاد بالا هر کی پولدارتره و کورپوریشن ها چیز داره. چقدر این امکان برای ما، فرض کنید شما میخواین نماینده بشین که پول ندارین، چقدر این امکان مساوات رو برای شما برقرار میکنن که بتونین حرفاتون رو بزنین و همه حرفای همه رو گوش بدن. این به نظر من اساس ماجراست که چقدر همه میتونن به نسبه این آگاهی رو کسب بکنن که چی اصلا خوبه، چی بده، چی به نفع مردمه، که وقتی رأی میده رأیش واقعی باشه، نه که سوری حالا برام یه رأی بدم. بله من با شما موافقم. دو تا بحث ما داریم در اینجا پیگیری میکنیم. یه قضیه دموکراسی تعریفش مشخصه، این تعریفی که الان گفتی. یه بحث حاکمیت ایدئاله، در واقع حکومت ایدئال برای یک کشوری که بر اساس شرایط اقتصادی و اجتماعی در واقع هر کشوری ممکنه که متفاوت باشه. بحث دموکراسی تعریف مشخصه. بله ولی یه چیزی که الان ما متوجه شدیم این هستش که همه افراد به یک نوع تعریف از دموکراسی معتقد نیستن. الان ما اینجا 50 نفر که نشستیم، بعضیامون معتقد هستیم که مردم به خاطر اینکه دانش کافی و آگاهی کافی ندارن نباید هم اصلا دایرکت دموکراسی داشته باشیم، و بعضیامون معتقد هستیم که حتی اگر ندارن باید داشته باشیم. این بحثا همه درسته و ما اونا رو پشت سر گذاشتیم. الان داریم میگیم که علاوه بر اون، وقتی که هر کدوم از این مدل‌های دموکراسی چه رپرزنتیتیو باشه، چه شما رفراندوم بکنین، چه مردم فرمانده شما نفهمن چه بفهمن، بعد از اینکه رأی دادن اون رأی آیا اجرا میشه یا نه باید بتونن کنترل بکنن، باید بتونن اون کسی که سر کاره رو ویدرا بکنن ساپورتشون رو. یعنی شما مثل که یه وکالت مادام العمر یا وکالت 5 ساله به یه نفر بدین، بعد تو اون 5 سال این طرف تمام دارایی های شما رو بخواد بخوره، بعد بتونین اون وکالتتون رو ویدرا کنین. و توی سیستم های پارلمنتاری یا سیستم هایی که فیکس پریود هستن، شما این فیدبک رو به اون در واقع وکلای خودتون یا توی سیستم رفراندوم که دایرکت دموکراسی باشه و فول پارتیسیپیشن مردم هستش، رأیتون رو باید بتونین کنترل بکنین و اون افرادی که دارن کار اجرا میکنن یک قسمت از مفهوم دموکراسی این هستش که مردم آگاه بشن، یک قسمتش این هستش که ما چه رو، یک قسمتش این هستش که باید این کنترل روی این باشه، فقط به صرف این که یه رأی دادن مردم سیستم رو دموکراسی نمیکنه. این نحوه فیدبکی که تو سیستم وجود داره که بعد از اینکه طرف انتخاب شد آیا چیزایی که به مردم منطقه خودش یا به قول ایشون فرمودن که توی شورای شهر فلان جای تصمیم راجع مدرسه میگیرن، اگه اون تصمیم اجرا شد یا نشد و بتونن مردم روش یه کنترلی داشته باشن. حالا این صحبت هایی که کردیم با همه افت و خیزهایی که دموکراسی داشته، همین قدری که ما الان دموکراسی داریم، همین تجربه های مختلفی از دموکراسی که الان صحبت شد، به نظر شخص من
یک پیشرفت بسیار بزرگی در تاریخ بشره. یعنی اصلا همین که تا 100 سال پیش اصلا کسی باور نشده که بتونن خانوما رو در اصول سیاسی دخالت بدن، الان با 100 سال پیش اروپا و آمریکا زمین تا آسمون فرق میکنه، زنها حق رأی دارن. و این تجربه که به زن در 1900 فکر میکنن به زنها حق رأی بدن آسمون میاد زمین، در 1950 فکر میکنن به سیاها رأی بدیم دیگه آمریکا قابل آمریکا نیست، اصلا نابود خواهد شد. الان نه، میگن سیاه هم رأی بده طوری نمیشه. یعنی یه مقدار اون کسایی که از شما که ته قلبتون اعتماد ندارین به مردم، باید به این توجه کنین که در طول 100 سال گذشته آدما اعتمادشون به اون تئوری بنیادی دموکراسی بیشتر شده. چه شما دوست داشته باشین چه نداشته باشین، اونایی که طرفدار مریتوکراسی هستن، کسایی که طرفدار الیتوکراسی هستن در جنرال، اولیگارکی، طرفدار حکومت اشرافیت یا هر جور طرز تفکری دارین، بدونین که در طول 100 سال گذشته مردم رفتن به این سمتی که حاضرن به کسایی که قبلا اعتماد نمی‌کردن اعتماد کنن. به عنوان مثال زنا، به عنوان مثال سیاها، به عنوان تو هر کشوری این دامنه گسترش پیدا کرده و ما در واقع باید اینو سلبریت بکنیم. من اینو می‌خواستم اول صحبت بگم که بدونیم که دموکراسی در طول 100 سال گذشته روز به روز موفقیت و اون تئوری حکومت دادن دست مردم بیشتر شده. حالا ممکنه که دایرکت دموکراسی نباشه، رپرزنتیتیو دموکراسی باشه، یا هر کدوم از این فرماش که باشه، همشون در سال 1800 این که آمریکایی‌ها اومدن جمهوری برپا کردن و دیگه شاه نداشتن، خیلی یعنی الان برای ماها تصورش قابل امکان نیست که بدونیم که این چه تحولی در جامعه جهانی ایجاد کرده. یک آرگومنت دیگه هم که به نفع غیر دموکراسی هست این هستش که خیلی از پیشرفت ها رو مردم ابزرو کردن که در گذشته توسط حکومت های غیر دموکراسی صورت گرفته. این اهرام مصر که مردم میرن و از زیباییش و عظمتش و اینا مبهوت میشن، یک عده برده بدبخت اینا رو درست کردن، و همینطور دیوار چین، همینطور غیره و غیره. و خیلی از مردم در این که سیستم های غیر دموکراتیکی اچیومنت های داشتن رو به عنوان آرگومنت بر علیه دموکراسی استفاده میکنن، یا آقا فلانی که دیکتاتور بود این اهرام مصر رو ساخت، یه پل ساخته که زیرش رفته واسه اینا چی. اینا در واقع حکومت دیکتاتوری یه سری اچیومنت هایی داشته، اونا رو به عنوان نقطه برتری عدم دموکراسی. باز من مطمئن هستم که در بین شما کسانی هستن که این فکرها رو دارن که اصلا دموکراسی فایده چندانی هم نداره، چون آدمای غیر دموکراتی رو ما میشناسیم که کارهای خوبی کردن. اینم باز منباب ذکر دارم میام که بدونیم که این همه این تفکرات هست. من دوست دارم که به دموکراسی به عنوان یه فیدبک سیستم بکنم، و اوردی الان ذهن شما رو من ادابت کردم که به سیستم داریم به صورت یه فیدبک نگاه میکنیم. یعنی ما یه مردم از دید دموکراسی یه اختیاراتی دارن، یا این اختیارات رو دایرکتلی اعمال میکنن مثل توی رفراندوم، اگه رفراندومی بایندینگ باشه و مثل رفراندوم یونان نباشه، مردم رأی میدن و اون باید اجرا بشه. این در واقع اختیارات خودشون مستقیمن، یا میدن به یه وکیلی، میگن آقا این وکیل از طرف ما بره اختیارات ما رو پیاده بکنه، بعد هر 4 سال یه بار اون وکیله رو کنترل میکنن، اگه حرفای اینا رو انجام نداد ورش میدارن. این یه سیستم فیدبکه، یعنی بعد از 4 سال در واقع ایوالوئت میشه رفتار اون وکیله یا رفتار اون گاورنر یا هر کی که حالا یا پرزیدنت یا پرایم منستر. این در واقع من دوست دارم که به این صورت به سیستم نگاه بکنیم. حالا سیستم هایی که دموکراسی بودن، من اول قسمت سلبریشن دموکراسی رو گفتم که بدونیم که از دید من دموکراسی خیلی موفقیت آمیز بوده، همه اچیومنت هاش. ولی حالا یه مثال میزنیم که چجوری یه سیستم دموکراسی توی یه کشور اینداستریال که بیشترین تعداد دانشمندا و فلاسفه دموکراسی اونجا بودن با موفقیت انجام نشده، و ببینیم چه شرایطی منجر به این میشه که یه سیستم دموکراسی، حالا به اون نحوی که بودارم توضیح میده که به چه نحوی بوده، موفق نمیشه. آلمان
در سال 1931 یه سیستم دموکراسی بوده، پارلمان داشته، صدر اعظم داشته، رئیس جمهور داشته، مردم رأی میدن، انتخابات میکنن، احزاب مختلف هم داشته، احزاب داشته از راستگرای فاشیست تا حزب کمونیست در آلمان فعالیت میکنن. یعنی از نظر دایورسیتی و حق آزادی بیان و این حرفا واقعا یه دموکراسی بوده. حالا ما نمیخوام جامپ کنیم، ما میخوایم ببینیم که اگر اون افرادی مثل من آرگومنت هم این هستش که من کاری به اعتقادات شما ندارم، من میخوام آرگیو بکنم که دموکراسی حتی اگر که مردمش ناآگاه باشن بهتر از دیکتاتورشیپه. ولی این مثال مهمه برای ما که بررسی کنیم ببینیم خب پس اگه اینجوریه، کشور آلمان 1931 انیشتن و آیزنبرگ و همه بزرگان علوم فیزیکی و غیر فیزیکی، تمام میدیا اسکالرهای بزرگ تو فرانکفورت سکول اونجا بودن، فلاسفه بزرگ اونجا بودن، ولی در سال 1931 اینا در جنگ شکست خورده بودن، مشکلات اقتصادی و غیره و غیره داشتن. و توجه کنیم که 1930 تقریبا میشه 10 سال بعد از 12 سال بعد از انقلاب اکتبر روسیه، کشورهای غربی نگران در واقع کمونیسم بودن که الان نیاد و اینا رو نابود نکنه. البته نگرانشون هم بی خود نبوده، روزا لوکسامبورگ و غیره و غیره در آلمان هر لحظه ممکن بوده انقلاب رو انجام بدن و آلمانیان بدهکار بودن در جنگ مقادیر خیلی زیاد. حزب نازی که یک حزب سوسیالیست ملیه، نشنال سوشالیست پارتی، اینا 33.6% رو میارن و با 33.6% حائز اکثریت آرا میشن، به خاطر اینکه سیستم آلمان در اون موقع سیستم فرست پست پست بوده، یعنی همون سیستمی که الان در کانادا هست، سیستمی که در آمریکا هست، در انگلستان هست، خیلی از کشورهایی که بعداً دموکراسی شدن دیگه این سیستم رو دنبال نکردن. ولی چون کشورها اولین کشورهایی بودن که دموکراسی رو پیاده کردن، سیستم‌های رأی‌گیریشون خیلی قدیمیه، کانستیتوشنشون هم قدیمیه، در نتیجه متدای خیلی ساده رأی‌گیری دارن. آلمان هم اینجوری بوده، هر کس که مثلا فکر کن 4 تا کاندید داریم، 24% 24% 24% اون که 28% آرا رو بیاره میشه اکثریت آرا. و در واقع با این اکثریت ناچیز این وضع رای گیریشون بوده. یعنی وقتی که حزب سوسیالیست به حکومت، نشنال سوسیالیست به حکومت میرسه، دو سوم مردم باش مخالف بودن. نه ولی الان نخندیم، در ما در کانادا فرق کنید، دوره اولی که آقای هارپر به حکومت رسید با 34% آرا به حکومت رسیده. فقط ما خوششانس بودیم که آقای هارپر ریتلر نبوده، اگه بود همینطوری میشد. الان دارم توجهتون رو دوباره به یه پارامتر جدیدی اشاره میکنم که تعدد احزاب هست، همه چی هست، ولی سیستم اگریگیشن ووت، یعنی سیستم این که ما این نظرخواهی هایی که از مردم کردیم و داریم جنبندی میکنیم قدرت بدیم دست کی، سیستم فرست پست پست این ماهیتشه که قدرت میرسه به اون کسی که یه ذره بیشتر از بقیه رای داره به طور نسبی. و این اتفاق در تاریخ افتاده، کارهای بسیار خطرناکی هم انجام شده، ولی خب تغییر دادن کانستیتوشن هم کار ساده‌ای نیست. یعنی شما نمیتونیم به راحتی فردا بریم تو آمریکا بگیم خب حالا این که سیستم خوبی نیست، ما میخوایم این سیستم رو از این وضع فرست پست پست به سیستم های مدرن تر از زمان کاندورست در انقلاب کبیر فرانسه تا حالا ظرف این 200-300 سال کلی تئوری جدید سیستم های رای گیری داده شده. اونایی هم که علاقمند هستن، من خودم یه پتنت هم توی پی سی تی هم توی یونایتد استیت پتنت آفیس دارم راجع به یه سیستم رای گیری که من خودم پیشنهاد کردم. ولی این سیستم های رای گیری به این راحتی وارد کانستیتوشن نمیشه. الان مین که یکی از کوچکترین ایالت های آمریکا هست، همین هفته پیش تصویب کردن که از سیستم فرست پست پست برن توی سیستم که در واقع بهش میگن پریفرنشیال
ووتینگ سیستم که هر کسی میگه آقا من اولین چویس هم اینه، اگه نشد اینه، اگه نشد اینه، که یه سیستمیست که بهتر از حالا مین چرا میتونه این کارو بکنه؟ به خاطر اینکه یه ایالتی اصلا کلا سه تا نماینده بیشتر دلیگیت نمیفرستن برای انتخاب رئیس جمهور، یه ایالت خیلی کوچیکه و سیستمشون رو مثل یک شهر کوچیک به راحتی میتونن سیستمشون رو تغییر بدن. پس اینجا در واقع از یک مشکلی، مشکل در تعدد احزاب نبوده، مشکل در وجود روزنامه ها نبوده، مشکل در عدم رأی گیری نبوده، مشکل در نحوه اگریگیشن یکی از مشکلات این بوده که این آقا میتونه. بعد 1933 با 36 درصد آرا که اینا اکثریت میارن، 1933 یه عده تجار و سرمایه‌دارای، چون فاشیستا طرفدار این هستن که قدرت اقتصادی رو بدیم دست سرمایه‌دارها، اونا سرمایه رو بچرخونن. حکومت هیتلری یه حکومت خیلی در واقع دیستریبیوتری بوده، قدرت و سرمایه رو میداده دست شرکت‌های بزرگ آلمانی که اونا در واقع فولکس واگن و غیره غیره تانک ها و هواپیماهای آلمان رو تولید میکنن. بعد از این سرمایه‌دارا ازش حمایت میکنن، میرن پیش پاپ. پاپ به کاتولیکا میگه آقا کاتولیکا هم در آلمان، آلمان نصفشون مثلا کاتولیک، نصف پروتستان، یا آقا شما به هیتلر رای بدیم. اینجوری میشه که ایشون با با رای گرفتن در واقع کمک گرفتن از در واقع نظرات مذهبیون خاصی در اون جامعه، رأیش میرسه به 95 درصد شرکت کنندگان در انتخابات و تعداد شرکت کنندگان در انتخابات 96 درصد حائزان رأی بودن. یعنی یک جامعه تقریبا همه مردم رفتن رأی دادن و 96 درصد کسایی که رأی دادن گفتن ما هیتلر رو میخوایم. حالا نه، خوبی این اکسپریمنت چیه؟ خوبیش اینه که ما 5 سال بعد این مملکت به خاک سیاه میشینه. یعنی الان برای اینکه ما آرگومنت و آنالیز بکنیم ببینیم آیا این تصمیم گیری مردم آلمان درست بوده یا نه، خیلی کار ساده ایه، مثل یه آزمایشگاهه. اینا تمام این شرایط داشتن، این ضعفاشون هم که اینا بوده و اینا به اتفاق آرا رای دادن که ما بریم به چاه. خیلی کشورها هم ببریم به چاه. بله، نحوه پارامترهای اجرایی جامعه هم علاوه بر آگاهی که قبلا صحبت کردیم، این که این سیستم رای گیری طوری نبوده که اون 70 درصد که با هیتلر موافق بودن بتونن جلوی به حکومت رسیدنشو بگیرن، سیستم هم اشکالاتی وقتی داشته باشه منجر میشه که حتی اقلیتی که وقتی که این 33 درصد رو میاره و لژیتیمیسی پیدا میکنه، بعد میزنه مردم و گروه های در واقع اراذل اوباش را میندازه و مشکلات دیگه به وجود میاره. اگه از اول سیستم درست بود این مشکلات به وجود نمی اومد. بله بفرمایید. شما راجع به دموکراسی آلمان رو مثال زدید، که شرایط به وجود اومدن حزب ناسیونال سوسیالیست آلمان از درون شکست آلمان ها در جنگ جهانی اول به وجود اومد. گروه آلمان ها به خاطر از دست دادن سرزمین های آلزاس لورن و از اون برم بخشی از لهستان که عنوان پروس معروف بود و دست دادن و آلمان ها اومدن در مقابل سایر احزاب شعار هیتلر رو پسند کردن که بهش رای دادن. این نافیه دموکراسی نیست. ممکنه شما دوست نداشته باشه، همون که ترامپ در آمریکا به قدرت میرسه ناشی از تروریسمی هست که در جامعه آمریکا خشونتی که عدم امنیتی که حس میکنن مردم رو به سمتی به صورت بیسابقه به سمت رای دادن و احزاب و تحت مرزهای سیاسی و برنامه هایی میکنن که در جهت آرمان های خودشون برای تامین امنیت. اینا اگه توضیح ندید همه فکر میکنن دموکراسی اشکالی داره. درسته؟ برای اینکه شما شرایط شده بود چه در ایران همینطور، در چین همینطور، در ژاپن همینطور، در بقیه کشورها شما شرایط، در هندوستان با وجود عقب افتادگی مردم همچنان دموکراسی پایدار از زمان گاندی.
یعنی شما این به دیکتاتوری یا حکومت نظامی منظر شد، این به خاطر عمقی هست که در حالی که مردم هم همه باسواد نیستن ولی دموکراسی همچنان به پایداری خودش داره ادامه میده. در جامعه آلمان که شما یک کبریت رو میخریدید 1,000,000 مارک در سال 1929 در آلمان، اون بحران رو هم باید توضیح بدید. بحران ها آدم هایی رو پدید میدارن که میشه استالین، میشه هیتلر، میشه موسولینی، میشه مثلا ماوستون یا چیزهای دیگه، اونی که نمیشه اون رو به دموکراسی تعمیل کنه. بله من اشاره کردم که این شرایط هدف از اصلا ارائه این بود که شرایطی که دموکراسی داره درش پیاده میشه از جمله شرایط اقتصادی و بحران‌های اجتماعی بعد از جنگ باعث این شده بود رو من به صورت گذرا اشاره کردم، ولی چون هدف من آنالیز در واقع تمام پارامترهایی که منجر به حکومت رسیدن هیتلر شد نیست، هدف این هستش که نشون بدم که وقتی که ایشون به حکومت رسید با اکثریت مردم آلمان طرفدارش نبودن. در همون اوج در سال 1939 بله آلمان خیلی پیشرفت کرده بود، اتوبان ساخته شده بود، همطور که ایشون فرمودن از نظر سوسیولوژی دلایل به حکومت رسیدن هیتلر بررسی های بسیار مفصل شده، خودش احتیاج به تحقیقات مفصل داره که موضوع صحبت من نیست. موضوع صحبت من نیستش که هایلایت بکنم که نحوه، و اینم آمار نیست، این نحوه است که حزب در واقع شروع به قدرت رسیدن حزب نازی در آلمان بوده و رأی مردمه. در یه حکومت دموکراسی این لحظه رأی گیری با لحظه پولینگ فرق میکنه. وقتی مردم این رأی رو کست کردن و سیستم رأی گیری این ضعف رو داره، مشکل در دموکراسی نیست، مشکل در ضعف نحوه جمع‌بندی آراه. و من اینم اشاره کردم که این مشکل در مثلا ایتالیا رفع شده، در نیوزیلند و استرالیا رفع شده، ولی در انگلستان و کانادا و آمریکا هنوز همین سیستم رأی‌گیری موجوده. حدوداً 10 سال پیش در بریتیش کلمبیا یک طرحی بود، 65% 68% مردم هم رأی دادن که این سیستم فرست پاست پست عوض بشه، رأی نبرد 70% که باید عوض بشه. هنوزم در اونتاریو دنبالش هستن که از این مشکل نجات پیدا کنن. دارم توجهتون رو به این جلب میکنم که علاوه بر تمام اون پارامترهای دیگه، مورد صحبت من این یک پارامتر که سیستم رأی گیری هم یکی از پارامترهای دخالت دهنده است و اگه دفعه دیگه لطفاً رفراندوم شد از من بپرسید، من بهتون دقیقاً مشکلاتشو بگم. بفرمایید. حتی چون خیلی از افراد سوالاشون رو پرسیدن، من فکر نمی کنم برای سوال پرسشن پاسخ شما 1 ساعت وقت لازم داشته باشه. حالا با این حال ما دنبال می‌کنیم. 2 ساعت جدی؟ اوکی بسیار. تعریفی که همون آقای دال که اون تعریف رو به عنوان یه پارامتر لازمه دموکراسی گفته بود، تعریفش این هستش که یک سازمان رو ما دموکراتیک میگیم اگر که پروسس ها رو داشته باشه که قبلا صحبتش کردیم، و این در واقعش آقای شومپتر میگه یک سازماندهیه که درش وقتی که افراد میخوان تصمیم گیری بکنن نحوه دستیابیشون به قدرت از طریق رقابت تعیین بشه. اینم باز تعریفی که ایشون کرده مهمه. این باز بخاطر اینکه اگه رقابت نباشه این تعریف نقض میشه و دیگه در واقع ما دموکراسی نداریم. فکر نکنید این تعریف ها همه عین همن. آقای شومپیتر داره اهمیت وجود رقابت برای دسترسی به قدرت رو تاکید میکنه که تو تعریف آقای دال وجود نداشت. آقای دارین بارنی یکی از استادای معاصر دانشگاه مگیل، همین الان هم رئیس دیپارتمنت کامیونیکیشن دانشگاه مگیل، یک کتابی سال توی همین 2007-2008 پابلیش کرده راجع به دموکراسی. تعریفی که دارین بارنی کرده توش تاکید هست روی equal distribution of power to judge, decide and act. باز حالا که همه دقت کردیم امیدوارم الان متوجه بشین که این تعریف هم خیلی بار توشه.
یعنی نه تنها با به همه حق رأی بدیم، بلکه در صورتی سیستم دموکراتیک هست که قدرت برای تصمیم گیری و قضاوت کردن و حتی عمل کردن بین اون افراد به طور مساوی تقسیم شده باشه. یعنی توی جلسه هیئت امنای شرکت اگه همه حق رأی مساوی داشتن میشه دموکراسی، و همه از همه ترازنامه و جیکوپیک شرکت اطلاع مساوی داشتن و همه اقتدار مساوی در عزل و نسل داشتن، بمیشیم دموکراسی. اگه نه تو این جلسه دو نفر رأی ویژه داشتن، پنج نفر رأی غیر ویژه داشتن، بعضیا ترازنامه رو دیدن بعضیا ندیدن و این ایکوالیتی پاور وجود نداشته باشه، باز از دید آقای دارین بارنی دموکراسی نداریم. باز لازم نیست شما حتما دارین بارنی رو قبول داشته باشین، ندارم، میگم اینجور تفکرم هست. و تعریفی که ارائه میده این هستش که دموکراسی جایی است که شهروندان به طور مساوی در تصمیمات در مورد شرایط و اولویت‌ها و نحوه توزیع ثروت و نحوه اجرا و پیاده سازی اون چیزی که ما بهش میگیم پابلیک اینترست، یعنی منافع جمعی میخوان دخالت بکنن، باید اینا همه در شرکت داشته باشن و ایکوال هم باشه. اوکی بفرمایید. من یه باز یه مثال اینجا میزنم که در اساس همه چی اون بالا، مثلا در همین آمریکا فرض کنیم کسانی که کاندید نمایندگی میشن، اگه بر اساس این نکته که شما الان گفتیم باشه، اینه که هر کسی به میزان مساوی حق داشته باشه صحبت بکنه. یعنی چه شما باشین، من باشم، یا آقای ترامپ باشه، یا خانم کلینتون باشه، یعنی بر اساس اینکه من چقدر پول دارم میگیرم و تبلیغات میکنم تو میدیا نباید باشه، یا اینکه چون من پول دارم باید ده میدیا رو داشته باشم. این یعنی اون اساسه که باید تغییر بکنه، هر کسی بتونه حرف خودشو بدونه تا مردم هم بتونن حرف همه رو گوش بدن، تا بفهمن تشخیص بدن چی میگه چی نمیگه و چی خوبه چی بده. فکر میکنم اینجاست که اون سیستم رو باید درست بشه. حالا در تایید صحبت هایشون بعضی هستن که معتقدن یکی از شرایط دموکراسی این هستش که همه به طور مساوی حق اظهار نظر داشته باشن. از اون رادیکالترش خدمتون بگم، بعضی هم معتقدن که همه باید به طور مساوی حق شنیده شدن داشته باشن. خیلی فرق میکنه که همه، مثلا شما میتونید برین تو هایت پارک حرف بزنین، دو نفر حرف شما رو میشنون. از نظر کسایی که معتقدن همه باید به طور مساوی حق شنیده شدن داشته باشن، اون باز دموکراسی نیست، به خاطر که حرف منو 10 نفر میشنون، حرف یکی دیگر رو 10 میلیون نفر میشنون. ولی خب الان من میدونم خیلی از شما فهم کنین خب اونم که عملی نیست، به خاطر عملی نبودنش فوری میذارینش کنار. ولی اینکه ما چه چیزی رو دوست داریم، غیر از اینکه مثلا من دوست دارم خیلی پولو دوست دارم ولی خانمم نمیده بهم، این دو تا چیز مختلفه. اون چیزی که ما میخواهیم با اون چیزی که خب حالا من قول دادم که بله، این تعریف خودم هم، تعریفی که من توی این مقاله ارائه کردم و بر مبنای اون ما بقیه صحبت ها، من 52 تا پاورپوینت داشتم، فکر کنم 10 تاشو بهتون نشون دادم. تعریفی که من انتخاب کردم و بر اساس این مدل ریاضی که در واقع اون فیدبک سیستم رو بنا کردم، یه تعریفی است که تمام نکاتی که به نظر من برای یک دموکراسی ایدئال، همه این افرادی که صحبت کردیم، از دال که مثلا 1960 کتابش نوشته تا دارین بارنی که 2007 نوشته، تمام اینا رو من جمع زدم و یک همچین تعریفی رو که توش ایده سیستمیکم پیاده شده بشه رو ذکر کردم. که حالا چون وقت نیست من نکاتش نمیگم، خود تعریف رو واسهتون میذارم، چون شما الان دیگه به اندازه کافی حساسیت پیدا کردین که هر لغتی رو حساس بشین. اگر این کارو نکرده بودم و شما وسطش حرف نزدین، الان میگفتم خب یه تعریفه، ولی حالا میفهمین که هر کلمش مشکل آفرینه و بحث انگیزه. دموکراسی یک سیستم اداره اموره که پروسس هایی رو داره که اجازه میده به اون افرادی که هستن توی اون جامعه که قدرت مساوی برای
انتخاب و مانیتور کردن و کنترل در سیستم حکومتی اون جمع رو داشته باشه. به این معنی که فرض کن اگر اعضای هیئت مدیره یه شرکت رو دوباره هم چون در فضاهای کوچیک پیاده سازی دموکراسی خیلی ساده تر از فضاهای بزرگه. یه علتش هم این هستش که توی شیرهولدر میتینگ شما مستقیما با فرد مقابلتون کامیونیکیت میکنین، ولی توی سیستم‌های بزرگتر مثلا فرض کن همه ما الان ممکن از ما بپرسن آقا نظر شما راجع به سی بی سی گاهی از مردم میپرسن، میگن نظر شما فعالیت دولت کانادا در افغانستان به نظر شما موفقیت‌آمیز بوده یا نه. فکر کنیم وقتی که از شما پرسیده میشه که به نظر شما کار دولت کانادا در افغانستان موفقیت‌آمیز بوده یا نه، این چی داره تست میشه؟ شما از کجا میدونین چی کار کرده دولت کانادا در افغانستان؟ خب هر چیزی که سی بی سی به شما گفته باشه، این چیزی که یا سی ان ان گفته باشه، اون چیزی که میدیا به شما راجب، چون شما که مستقیما نرفتین با مردم افغانستان مصاحبه کنین ببینین چه اتفاقی اونجا افتاده یا ابزرو بکنین تک تک اون اکشن ها رو، وقتی همچین سوالی از مردم میشه در واقع این یه میجرمنتی است که ببینین میدیا موفق شده به مردم چه چیزی رو بگه، این میجرمنت اونجا نیست. ولی تو در شیرهولدر شما شریک هستین، تمام اسناد شرکت قاعدتا باید در جلو نظرتون باشه، جیکوبی که شرکت رو میدونین، همه اطلاعات مساوی دارین، فرض کنیم اختیارات مساوی هم دارین، رأی میدین، حالا اونجا تصمیم گیری میشه. این هستش که حالا توی همون شرکت کوچیک، در همون مثال کوچیک دموکراسی که قابل اجرا است بزنیم، اگر پروسس های وجود داشته باشه که این اعضای اون جامعه قدرت مساوی داشته باشن برای اینکه تصمیمات رو انتخاب بکنن، اجراش رو کنترل بکنن و اگه لازم شد فیدبک اعمال بکنن، کنترل اکشن روش انجام بدن، ما میگیم به این دموکراسی. شما خود سیستم مشخصی در نظر دارید؟ نه، سیستم باز دوباره حالا از نظر بله بذاریم من حالا برم جلوتر سیستم رو بهتون نشون بدم، اینا رو همه رو داریم اسکیپ میکنیم حالا. در واقع سیستمی که مدلی که از یه سیستم دموکراسی میشه کرد بعد از اینکه همه اون پاورپوینت ها رو بهتون نشون بدم، این هستش که سیستم یه دموکراسی در سطح ملی یه سیستم میدییتدی هست، یعنی برخلاف سیستمی که توی شیرهولدر میتینگ ها هستش، برداشت مردم و تصمیم گیری جمعیشون توسط یه چیزی میدییت میشه. حالا اون کسایی که با در واقع میدییتورها و مودریتورها آشنایی دارن، این در واقع یه برای اطلاعی که شما میخواییم به دست بیارین که آیا مثلا تکسو بردن بالا خوب شد یا بد شد، شما چه میدونین تکسو بردن بالا خوب شد، جی دی پی رفت بالا یا نرفت بالا، شما اون اطلاع از یه سورسی میگیرین در رابطه به جامعه، چه جامعه خودتون چه جامعه جهانی، اون سورس اسمش میدیا هستش و رسانه های جمعی، رسانه های غیر جمعی. الان در واقع تز دکترای خود من راجع به همین بررسی این هستش که به وجود اومدن تکنولوژی های جدید چجوری این دینامیک رو عوض کرده و چه تأثیری وجود داره که در واقع توی بیزنس ما بهش میگیم disruptive effect of the new technology. یه سیستمی که قبلا تا حالا اینجوری کار میکرده و در واقع مردم از طریق میدیا میفهمیدن چی داره میشه و حالا میرن دنبال سیستم های رای گیری میرسه و فیدبک اعمال میکنن تو سیستم، سوال اینجاست که تو این سیستم حالا که تکنولوژی جدید مطرح میشه آیا این مدل به صورت خودش باقی مونه یا نه. ولی الان من صحبت کردم راجع به این مدل برای شما زائده، به خاطر که بقیه ما تا الان فقط موفق شدیم که یعنی من موفق شدم که توجه شما رو به این جلب بکنم که تعریف من از دموکراسی چیه و برمیگردیم اونجا یه بار دیگه میخوام بدونین که اگر این تعریف رو بپذیرین میدونین که چه کانسیکونس هایی خواهد داشت. الان با طرزی که من شما رو هدایت کردم به اینجا رسیدین، یه سری کیورد ها تو تعریف من هست که اولا اتوماتیک به دموکراسی اگر اینو بپذیرین به صورت یه فیدبک نگاه خواهید کرد، یعنی هر دفعه که شما رأی میدین که یه وکیل انتخاب بکنین یا رأی میدین توی رفراندوم شرکت کنین، اینو به عنوان delegation of authority، یعنی دارین قدرت که بناست دست شما باشه اگر حکومت دموکراسی رو در اختیار کسی دیگه میذارین به طور موقت که بره از طرف شما یه کاری بکنه. این قسمت اولشه و قسمت بعدیش هم این هستش که مانیتورش بکنین و بتونین اون وکیل خودتون رو کنترل بکنین، این خودش میشه یه فیدبک سیستم.
ممنونم که اینقدر صبر کردین و حداقل تعریف منو از دموکراسی شنیدین. حالا آقای دکتر خیلی متشکریم. ما احساس میکنم که خیلی این بحث دامنه‌داره برای همه هم جذاب. حالا انشالله فرصتی باشه. من اجازه میخوام اول یه فرصتی داشته باشیم یه پذیرایی از خودتون بکنید، بعد دوباره چند دقیقه بعد دور هم جمع بشیم پرسش و پاسخ رو دنبال بکنیم. خیلی متشکرم. ممنون. متشکرم. متشکر از همگی. مرسی. آقای دکتر، چایتون رو بخورید. ببینید این مدل باید دید که در کدوم مقیاس، اینطور که من فهمیدم شما نظر رو در تمام مقیاس ها، در یک تشکل 5 نفری، 50 نفری، یک شهر، یک کشور، کل بشریت میخواد صادق باشه. نه صادق، من اسم سیستم دموکراسی رو میذارم این، ولی ممکنه که ما به این هدف در اسکیل‌های مختلف تا حدود مختلف بتونیم برسیم. بذارید من آخرین پاورپوینت هم به شما نشون بدم. شما به هر حال همینه. نه اجازه بدید نشونتون بدم. ببینید حالا ما در نهایت، حالا وقتی که میریم اون مدل رو بررسی میکنیم، وریبل های مختلفی توی اینکه این سیستم دموکراتیک هست یا نه نقش داره. مثلا ما ممکنه که بستگی به این وریبل ها، مثلا آیا آزادی هست یا نه، آیا دایورسیتی هست یا نه، آیا اینکلوژن هست یا نه، آیا سیستم رای گیری درست هست یا نه، آیا فیدبک و کنترل هست، میتونن مردم خفت اون طرفو بگیرن یا نه، ده ها وریبل اینجا هستش و جامعه های مختلف توی اسپکترومی قرار میگیرن، از دیکتاتورشیپ تو ایدئال دموکراسی. شما ممکنه توی شیر هولدر میتینگتون ایدئال دموکراسی تا حد خوبی بتونین پیاده کنین، و ممکنه که توی جامعه 330 میلیون نفری نتونین. یعنی آخر سر معلوم میشه که دموکراسی در آمریکا اینجاست، مثلا اگریگیشنش جامعه برای همه اینا به ما این امکانو میده که بگیم احسن. حالا ما میتونیم با استفاده از اون تعریف اندازه‌گیری کنیم و مقایسه کنیم. یه چیزی رو که قبلا ما باید میگفتیم آه اینجا دموکراسی هست اونجا دموکراسی نیست، حالا میتونیم وریبلاشو پیدا بکنیم و بعد میگیم آقا خب توی شیرولدر میتینگ چون 10 نفرن 80% ایدئالمونو بهش میرسیم. حالا فکر میکنید هرچی جامعه کوچیکتر باشه زودتر میرسه، یا هرچی بزرگتر باشه زودتر میرسه؟ هرچی کوچیکتر باشه راحتره. هرچی جامعه نه عملا الان توی مین یه ایالت باشه که اصلا این مثلا حالا ما میگیم شورایی منظور اون نیست، ولی اینکه از همین پایین خورد خورد هر کی قسمت خودشو دیستریک مثلا فرض کن پروانس های مختلف بریتیش کولومبیا کانادا یا هرچی تیکه این رسمی‌ها رو بگیرن بیان با نمایندهشون بدن بالا. همین اینجوری اون خوبه بدن. اینم هست الان مثلا توی کانادا، ولی اشکال اینجاست که اگر که این تصمیمات شورایی که در حد منطقه خیلی کوچیک گرفته میشه در همون منطقه کوچیک هم باقی بمونه، اثر در کل کشور نمیدونم. ولی مثلا فرض کن شما هر چقدر راجع به مدارس تصمیم گیری بکنین، در نهایت اینکه مثلا آیا مدارس خصوصی بشن یا دولتی بمونن، در کانادا کماکان دولتی وجود خواهد داشت و مردم مجانی خواهند تونست درس بخونن، ولی در آمریکا این امکان پذیر نیست. حالا هر چقدر اون شورای اون منطقه این کارو بکنه، یعنی محدوده اون قانونایی که در اون بالا هست باید عوض بشه. سیستم مثلا یه سیستم مثل آمریکا خیلی پیچیده است به خاطر اینکه هر ایالتی ایندیپندنس داره و غیره و غیره. میشه شما ایمیل ادرستون رو به من بدید؟ من qasemi@capilano.ca. ولی به هر حال شما به خرد جمعی اعتقاد داری؟ خرد جمعی اتفاقا یکی از همین بحث‌های آینده ما. اعتقاد من خرد جمعی رو توی بحث مطرح می‌کنم. از نظر پابلیک چویس تیوری خرد جمعی خیلی وقتا بهترین گزینه رو به ما نمیده. ولی اعتقاد دارین که اگه از دید دویی بخواید نگاه کنین، بله من شخصا خیلی دوستش دارم. ولی به عنوان یه رئالیست میدونم چه ضعفایی هم داره، ضعفاش هم بیان میکنم. این که ما دوباره اون چیزی که ما دوست داریم غیر از اون چیزیست که به صلاح ما ممکنه باشه و غیر از اون چیزی هست که حتی به صلاح ما آیا میتونیم به دستش بیاریم یا نه، اینا هر کدوم کانسپت های متفاوتی هست.